سفر به ماه. بخش سوم، کاپیتان نیکول و اشکالات. وقتی سخنان رئیس جمهور به اینجا رسید، تالار بزرگ و پرجمعیت اسلحه رو سکوت سنگینی پر کرد. همه حاضرین ساکت بودند تا حدی که میشد صدای بال مگس هم شنید. اما این سکوت چند لحظه بیشتر دوام نیاورد. از انتهای سالن صدایی برخاست که برای رئیس جمهور صدای آشنا بود و این صدای کاپیتان نیکول، دشمن و رقیب قدیمی باربیکن بود. نیکول مردی بود ریزنقش و سرخ چهره. اون در زمان جنگ یکی از بزرگترین تولید کنندگان فولاد بود و در تمام طول جنگ یه لحظه هم از رقابت با باربیکن غافل نشد. وقتی باربیکن سلاح جدیدی میساخت که گلوله اون قادر بود از میان هر نوع فولادی بگذره، نیکول بیدرنگ دست به کار تولید فولادی میشد که بتونه در مقابل گلوله های سلاح جدید مقاومت کنه. اما درست در زمانی که جنگ به پایان میرسید، باربیکن موفق به ساختن سلاح تازه‌ای شد که نیکول فرصت ساختن فولاد مناسب برای مقابله با اونو پیدا نکرد و در نتیجه نیکول کینه و نفرتی رو که از این بابت پیدا کرده بود هرگز فراموش نکرد و حالا اون فرصتی پیدا کرده بود تا به مبارزه با باربیکن بپردازه. همه به سمت ته سالن برگشتن تا ببینن نخستین کسی که سکوت سنگین تالار رو شکسته کیه. نیکول با قیافه‌ای حق به جانب گفت: آقای رئیس جمهور، همه اینا که میگید ظاهراً بسیار ساده و راحت به نظر میرسه، اما اگه کسی با دقت به حرفای شما فکر کنه، اون وقت متوجه میشه که فقط زدن این حرفا ساده است و در عمل اشکالات زیادی به بار میارن. در درجه اول، برای اینکه گلوله بتونه خودشو از نیروی جاذبه زمین خلاص کنه، باید سرعت بسیار بسیار زیادی داشته باشه. باید بتونه دست کم با سرعت 7 مایل در ثانیه حرکت کنه. حالا شما فکر میکنید ماده محترقه‌ای که بتونه چنین سرعتی به گلوله شما بده در دنیا پیدا میشه؟ پچ و همه سالن رو پر کرد. حرفای کاپیتان نیکول همه رو به فکر انداخته بود. به نظر میرسید طرح پرزیدنت باربیکن در همون قدم اول با مشکل لاینحلی مواجه شده. باربیکن چند لحظه سکوت کرد تا همه فرو بشینه و بعد با صدای آرام و مطمئن و متین گفت: بله، چنین ماده‌ای وجود داره و اسمش هم اتمیته. گرچه این پاسخ تردیدی رو که حرفای کاپیتان نیکول به وجود آورده بود برطرف کرد، اما خود کاپیتان نیکول حاضر نبود به این زودی از میدان به در بره و دست از مبارزه برداره. لذا همونطور که ایستاده بود رو به باربیکن کرد و گفت: بسیار خوب، شما میگید چنین ماده‌ای وجود داره، به فرض که اینطور باشه، اما خود اسلحه رو چی میگید؟ آیا چنین اسلحه‌ای هم پیدا میشه؟ من که فکر نمی‌کنم در دنیا فولادی باشه که بشه باهاش همچین اسلحه‌ای ساخت. در واقع هیچ کدوم از انواع فولادهای شناخته شده قادر به مقاومت در مقابل نیروی چنین انفجاری نیستن. البته احتیاجی نیست من به آقای باربیکن ثابت کنم که اطلاعات من درباره انواع فولاد تا چه حد دقیق و کامله، چون خود ایشون از این قضیه به خوبی اطلاع دارن. حالا منتظرم ببینم پاسخ ایشون به این مسئله چیه. باربیکن بازم با همون صدای ملایم و آهسته پاسخ داد: قرار نیست اسلحه‌ای که میگم از فولاد ساخته بشه. در حال حاضر فلزات زیادی هستند که به مراتب از فولاد قوی‌تر و مقاوم‌ترن. سلاح مورد نظر ما از همین فلزات ساخته خواهد شد. گلوله هایی که قوی‌ترین فولادهای شما رو در هم شکست و از اونا عبور کردم، از همین فلزات ساخته شده بودن. آقای نیکول. چهره نیکول از اون چه بود سرختر شد. در مقابل پاسخی که شنیده بود نمیدونست چی بگه. درمانده و خجل همونجا ایستاده بود و حتی قدرت نگاه کردن به صورت حاضرین رو نداشت. درست در همین لحظه پیرمرد موقری با موی سفید در قسمت دیگری از سالن به پا خاست و شروع به صحبت کرد. او دکتر بلفست بود، یکی از معروفترین دانشمندانی که علاوه بر دانش وسیعی که در زمینه طرح و ساختن سلاح‌های مختلف داشت، به علم ستاره شناسی نیز کاملا مسلط بود و باربیکن اونو به خوبی میشناخت. صدای دکتر بلفست چنان آهسته و ضعیف بود که حاضرین با وجود سکوتی که سالن فرا گرفته بود به سختی حرفاشو میشنیدن. اون با همون صدای آهسته اما مطمئن پرسید: شما از کجا میدونید که گلوله مذکور به کره ماه میرسه؟ ما میدونیم که کوچکترین شیئی که بتونیم اونو از این فاصله حتی به کمک جدیدترین تلسکوپا ببینیم باید دست کم 3 متر قطر داشته باشه. باربیکن با همون خونسردی جواب داد:
کمی بیش از 2.5 متر تصور میکنم و طرحی که برای ساختن گلوله مورد نظر ریختم هم کمی بیشتر از این اندازه است. یعنی قطر گلوله حدوداً 3 متره. دکتر بلفست گفت متشکرم. اگه چنین گلوله‌ای به طرف ماه شلیک بشه، اون وقت امکان این هست که ببینیم آیا به ماه میرسه یا نه. از طرفی میشه از یه نور درخشان به عنوان علامت برای دریافت رسیدن گلوله به ماه استفاده کرد. البته من هنوز مطمئن نیستم که آیا میشه توپی به این بزرگی ساخت که بتونه گلوله‌ای به اون بزرگی رو شلیک کنه. در واقع مدت‌ها از اون زمان که اما دنباله حرفای دکتر بلفست رو کسی نشنید. چرا که در همون لحظه نیکول دوباره به پا خواسته بود و بدون اون که منتظر تموم شدن حرفای دکتر بشه شروع به صحبت کرد و گفت ممکنه آقای رئیس جمهور بفرمایند که طول لوله توپی که قراره چنین گلوله‌ای رو شلیک کنه چند متره؟ چون تا اونجا که به عقل من میرسه طول لوله اسلحه باید چیزی در حدود 25 برابر قطر گلوله اون باشه. بنابراین من تصور میکنم طول گلوله توپ شما باید نزدیک به 70 متر باشه. ناگهان صدای فریادی در سالن پیچید. این صدای فریاد حیرت کسی بود که بیشتر عمر خودشو به طراحی و ساخت سلاح‌های مختلف گذرانده بود. اون ریچارد بیلزبی بود. همون کسی که چند روز پیش تصمیم گرفته بود معلم مدرسه بشه و حالا دوباره میشد برق امید تو چشاش دید. با فریاد گفت 70 متر؟ خنده داره. این یه طرح شگفت‌انگیزه، واقعا شگفت‌انگیز. ولی باید به دقت روی اون فکر بشه. نیکول پرسید به نظر شما 70 متر خیلی بلنده؟ بیلزبی پاسخ داد فکر میکنم حتی به اندازه کافی بلند نباشه. دوستمون آقای باربیکن میفرمایند ماده محترقه‌ای در اختیار دارن که میتونه گلوله رو به چنین فاصله بلندی بفرسته. پس باید ماده‌ای باشه که گاز زیادی تولید کنه. چون مختصر گازی که مواد محترقه شناخته شده تولید میکنن به زودی نیرویی رو که برای بیرون راندن گلوله از اسلحه لازمه از دست میده. پس ساختن یه اسلحه بلند بیفایده است. و از طرفی میدونیم که گازی که مقدار زیادی ماده محترقه بسیار قوی تولید میکنه برای اینکه بتونه روی گلوله عمل کنه و اونو به جلو برونه به زمان بیشتری نیاز داره. و همینطور هم به اسلحه بسیار بلندتر از تمام سلاحایی که تا کنون ساخته شده. در تمام این مدت نیکول سراپا ایستاده بود و منتظر فرصتی بود تا سوال بعدیشو مطرح کنه. و وقتی این فرصت رو یافت، هنگام حرف زدن حالت عجیبی در چشماش بود. با لحنی که بیشتر کنایه‌آمیز بود تا پرسشگرانه پرسید ممکنه آقای باربیکن بفرمایند که بالاخره طول اسلحه مورد نظر ایشون چقدر باید باشه؟ و باربیکن با همون لحن ملایم گفت دقیقاً 270 متر. نیکول که گویی گزک مورد نظرش رو به دست آورده بود با فریاد تمسخر گفت عجب. و حالا بفرمایید ببینیم شما میخواید به چه وسیله‌ای چنین هیولایی رو جابجا کنید و به سمت بالا و پایین حرکت بدید تا جهت اونو به سمت کره ماه تنظیم کنید. در اینجا دانشمند پیری که در انتهای سالن نشسته بود بیون که از جا بلند بشه با لحن نکوهشگرانه‌ای گفت آقای عزیز احتیاجی نیست حتما اونو به سمت ماه نشونه بگیریم. باربیکن در طول تمام این صحبت‌ها بدون اون که کلمه‌ای بگه آسوده و بیخیال نشسته بود و گوش میداد. از این که میدید مخاطبانش بر سر طرح و نقشه پیشنهادی اون گفتگو و حتی مشاجره میکنن خوشحال بود. با خودش فکر کرد هرچه این آقایان بیشتر حرف بزنن اشتیاق برای عمل کردن ولو به منظور اثبات اشتباه من بیشتر خواهد شد. پس بذار حرفشونو بزنن. و حالا تام هانتر به پا خواسته بود. همون تام هانتری که رکود بازار اسلحه و طرحهای جدید باعث شده بود به فکر کشاورزی بیفته. اون که در تمام این دوران کسادی بازار اسلحه تنها کاری که میکرد رفتن به دشت و صحرا و شکار پرندگان بود و کم کم داشت علاقه خودشو به طراحی و ساختن سلاح‌های جدید از دست میداد، اکنون با فرارسیدن این فرصت چشمانش دوباره برق تازه‌ای گرفت. با اشتیاق شروع به صحبت کرد و گفت آقایان قرار نیست شما به یه پرنده در حال پرواز شلیک کنید. هدف شما جایی است که قرار پرنده به هنگام رسیدن گلوله در اونجا باشه. به عبارت دیگه من تصور میکنم پرزیدنت باربیکن اسلحه خودشو به سمتی نشونه بره که وقتی گلوله به اونجا میرسه ماه در همون نقطه قرار گرفته. این بار باربیکن سکوت خودشو شکست و گفت همینطوره. دقیقاً همینطوره.
در فاصله سکوت کوتاهی که به وجود اومد، صدای آرام دکتر بلفست دوباره شنیده شد که میگفت در واقع اسلحه به سمت نقطه‌ای در آسمان نشونه خواهد رفت که ماه درست در همان نقطه خواهد بود و فاصله اونم به کمترین فاصله ممکن، یعنی 221463 مایل خواهد رسید. دوباره باربیکن با هیجان گفت درسته، دقیقاً همینطوره. یکی از حاضرین پرسید گلوله این فاصله رو ظرف چه مدتی طی می‌کنه؟ و باربیکن جواب داد من از دوستانم در دانشگاه شیکاگو خواهش کردم تا پاسخ دقیق این پرسش رو پیدا کنن. البته اگه گلوله تمام این فاصله رو با سرعت ثابت طی می‌کرد، یعنی همون سرعتی که هنگام خروج از اسلحه داشت، اون وقت پاسخ به این سوال ساده بود. یعنی میتونستم همین حالا با اطمینان بگم که گلوله این مسافت رو ظرف 9 ساعت طی می‌کرد. اما قضیه به این سادگی ها نیست، چرا که گلوله هرچه از زمین دورتر و به ماه نزدیکتر بشه سرعتش کندتر میشه و دوباره در نزدیکی‌های ماه به تدریج بر سرعتش افزوده میشه تا زمانی که روی سطح ماه سقوط کنه. به این ترتیب من حدس میزنم که گلوله ما این مسافت رو در مدت تقریبی 97 ساعت و 1 ربع ساعت طی خواهد کرد. اما هنوز به این ارقام اطمینان ندارم و احتمال میدم که محاسبات من درست نباشه و همونطور که گفتم بهتر اینه که منتظر پاسخ همکارانمون در دانشگاه شیکاگو به این سوال باشیم. دکتر بلفست با عجله قلم و کاغذی از جیب خودش بیرون آورد و شروع به نوشتن ارقام و اندازه ها کرد تا ببینه رقمی که باربیکن داده درسته یا غلط. تام هانتر از فرصت استفاده کرد و پرسید پس به این ترتیب شما گلولتون رو به سمت نقطه‌ای که ماه با فاصله زمانی 97 ساعت و 1 ربع ساعت به اونجا خواهد رسید نشونه خواهید گرفت. باربیکن گفت درسته، البته نه به این دقت، چون همونطور که گفتم در مورد زمان رسیدن گلوله به نقطه مذکور مطمئن نیستم، اما گمان میکنم چیزی در همین حدود خواهد بود. و دوباره نگاهی به دکتر بلفست که هنوز با عجله مشغول محاسبه روی تکه‌ای کاغذ بود انداخت. برای چند لحظه تالار اسلحه در سکوت فرو رفت، اما دوباره صدای وزوزی که بی‌شباهت به صدای پرواز زنبورها نبود تالار رو پر کرد. همه افراد حاضر در سالن به پچ‌پچ و گفتگو با هم مشغول شدند. عده‌ای سوال می‌کردند و عده‌ای دیگه پاسخ می‌دادند و برخی از حاضرین نیز فقط زمزمه اعتراض و مخالفت سر داده بودند. در میان این دسته حتی کسانی بودند که طرح مزبور رو یه رویای کودکانه و حتی ابلهانه می‌دونستند و معتقد بودند چنین نقش و آرزویی هرگز صورت تحقق به خودش نمی‌گیره. و همه این حرفا رو ناشی از توهمات و تخیلات بی اساس باربیکن می‌دونستند، تا اینکه دوباره کاپیتان نیکول به پا خاست. باربیکن متوجه اون شد و فریاد زد ساکت! همه حاضرین یکباره سکوت کردند. نیکول با همون جدیت و سماجتی که برای مغلوب کردن باربیکن داشت اینطور شروع به صحبت کرد. فرض می‌کنیم که نیازی به حرکت دادن اسلحه مورد نظر شما نباشه. فرض می‌کنیم بتونید اسلحه رو در حالی که به طرف نقطه‌ای از آسمان که قرار بعد از 97 ساعت و 1 ربع ساعت به اونجا برسه نشانه رفتید و تونستید اونو ثابت کنید. شما آقای باربیکن آیا فکرشو کردید که برای یک میله دراز که به قول شما 270 متر طول داشته باشه و فقط یک سر اون روی زمین قرار گرفته و ثابت شده باشه چه اتفاقی میفته؟ آیا فکر میکنید که چنین میله یا دقیق‌تر بگم چنین لوله بلندی میتونه به طور مستقیم در هوا بمونه؟ من که با اطمینان میگم چنین چیزی ممکن نیست. لوله اسلحه‌تون رو هر چی که دلتون میخواد محکم‌تر کنید، اما بازم فایده‌ای نداره، چرا که نیروی جاذبه زمین سر آزاد لوله رو به سمت پایین میکشه و در نتیجه انحنایی در لوله به وجود میاد. حالا یا 1 سانتی متر یا 100 سانتی متر، به هر حال خمیدگی ایجاد میشه و اگه بخواید لوله رو محکم‌تر بسازید سنگینی بیشتری داره و هرچه سنگین‌تر باشه خمیدگیش بیشتره. البته ممکنه دوستان دانشمند آقای باربیکن در دانشگاه شیکاگو فکر این مسئله هم کرده و مشغول محاسبه درباره اون باشن. به هر حال ممکنه که بفرمایید چطور می‌خواید کره ماهو به وسیله گلوله‌ای که از دهان یه توپ با لوله خمیده خارج میشه نشونه بگیرید؟ در اینجا دوباره دکتر بلفست تکه کاغذی از جیبش بیرون آورد و به ترسیم خطوط و نوشتن ارقامی به روی اون مشغول شد. برخی حاضرین از شنیدن حرفای کاپیتان نیکول به شدت به خنده افتادن و برخی دیگه فریاد خشم سر دادن. باربیکن کوشید با کوبیدن میله آهنی بر روی میز دوباره سکوتو برقرار کنه، اما کسی توجه نمی‌کرد.
تا اینکه بعد از چند دقیقه دوباره جلسه ساکت شد و حاضرین صدای ضعیف و آروم دکتر بلفست رو شنیدن که میگفت اگه لوله اسلحه فقط 1 اینچ انحنا پیدا کنه، اون وقت گلوله چندین مایل از هدف اصلی خودش منحرف میشه. اگه آقایان اجازه بدن و صبر داشته باشن به شما میگم که دقیقاً این انحراف چند مایله. کاپیتان نیکول که حالا لبخند رضایتی روی لبهاش نقش بسته بود، از فرصت دوبارش استفاده کرد و گفت من شک ندارم که آقای دکتر بلفست درست میگن و بنابراین جناب رئیس جمهور میخوان با صرف صدها هزار دلار گلوله رو به سمت نقطه‌ای در آسمان پرتاب کنن که چندین مایل دورتر از هدف اصلی ایشون یعنی ماه خواهد بود. باربیکن گفت چرا آقای نیکول تصور میکنید که اسلحه مورد نظر ما هم مثل سایر توپ‌های ارتش یا توپ‌هایی که روی کشتی‌های جنگی کار گذاشته میشن فقط در قسمت انتهایی و وسط لوله حالت ثابت و متصل به زمین خواهد داشت؟ نیکول با همون لحن تمسخرآمیز گفت شاید شما خیال دارید دیواری به بلندی 270 متر بسازید و لوله توپتون رو به اون تکیه بدید، چون به هیچ طریقی ممکن نیست لوله توپ شما مستقیم به سمت ماه نشونه بگیره، مگه اینکه مثلا دیواری. باربیکن که کم کم حوصلش از طعنه ها و تمسخرهای نیکول سر رفته بود گفت البته من از تلاشی که آقای نیکول برای پیشبرد این مطرح میکنن بسیار سپاسگزارم، ولی باید به عرضتون برسونم که من خیال ساختن دیواری به اون بلندی رو ندارم، بلکه خیال دارم روی زمین گودالی حفر کنم و توپو در گودال بسازم. به این ترتیب نیروی مقاومت زمین به توپ استحکام مورد نیازشو میده و باعث میشه که لوله توپ انحنای مورد نظر شما رو پیدا نکنه و در نتیجه خواهیم تونست اونو به طور مستقیم به طرف ماه نشونه بگیریم، کاملا مستقیم. حالا متوجه شدید؟ در اینجا یک بار زمزمه تعجب حاضرین از طرح باربیکن فضا رو پر کرد. نشونه‌های حیرت و تحسین در چهره اکثر حاضرین به وضوح دیده میشد، تا اینکه سرانجام به پاخواستن جیتی مستون سکوت رو برقرار کرد. اون آروم و با وقار از میان حاضرین گذشت و به طرف جلوی سالن رفت و با متانت رو به اونا گفت آقایان، همگی ما از اینکه جنگ به پایان رسیده خوشحالیم، اما در این حال اکثر ما از تصور پایان گرفتن رشته مطالعاتمون در زمینه این علم با ارزش احساس تأسف میکنیم. و حالا آقای باربیکن با مطرح کردن نقشه‌های خودش انگیزه تازه‌ای به ما بخشیده، انگیزه‌ای که دوباره ما رو با امیدی تازه به سراغ کتاب‌ها و جزوه‌هامون میفرسته. اما در این حال اینم میدونیم که هیچ انسانی حاضر نیست وقتشو فقط با خوندن مشتی کتاب و کاغذ پاره بگذرونه. فقط کودکان و افراد خردسال و ناتوان قادرن خودشونو با رویاهایی که ممکنه در آینده تحقق پیدا کنه سرگرم کنن. من دوستمون آقای باربیکن رو خوب میشناسم و خیلی مطمئنم که ایشون هرگز طرحی رو که تحقق اون غیر ممکن باشه به ما پیشنهاد نمیدن. من شخصا معتقدم که اجرای این طرح امکان پذیره و حتی اضافه میکنم که اجرای اونقدر هم مشکل و پیچیده نیست. البته شک ندارم که انجام چنین نقشه‌ای به پول نیاز داره. کسانی که در تمام طول جنگ با فروش سلاح‌های مختلف پول کلانی به جیب زدن، حالا میتونن با در اختیار گذاشتن بخشی از اون ثروت کلان به ساختن اسلحه‌ای کمک کنن که به هیچ کس آسیبی نمیرسونه. و این حداقل کاریه که میتونن بکنن، چرا که همه ما میدونیم روی سطح ما هیچ موجود زنده‌ای نیست. دکتر بلفست با صدایی که به زمزمه شباهت داشت گفت من هنوز اطمینان ندارم، ولی خب هیچ کاری غیر ممکن نیست. باربیکن با همون صدای آرام همیشگی گفت اگه گلوله ما به ماه برسه، اون وقت دانش ما درباره دنیای بزرگی که در همسایگی ماست به مراتب بیش از اون چه که تا الان بوده افزایش پیدا میکنه. حالا از شما میخوام اگر با شروع کار روی این طرح موافقید نظرتون رو اعلام کنید. حاضرین در تالار یکپارچه فریاد زدن آری، و در میان فریاد پرشور همگانی فقط یک صدا بود که گفت نه، و این صدای کاپیتان نیکول بود. از طرفی تنها یکی از حاضرین ساکت موند و پاسخی نداد و اون دکتر بلفست بود. پیرمرد بعد از اون که سینه‌ای صاف کرد تا شاید بتونه بلندتر حرفشو بزنه گفت چطور ممکنه بدون اون که کسی به ماه بره دانش ما درباره این کره زیادتر بشه؟ از طرفی خود من مطمئناً حاضر نیستم تن به چنین سفری بدم. و با این جمله از سالن خارج شد.